سلام عزیزان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه یک نان با شما هستم. خمیر این نان به ورز زیادی نیاز نداره. با این دستور به سادگی و بدون زحمت میتونید یک نان داغ و خوشمزه و با کیفیت در منزل تهیه بفرمایید. اگر حاضر هستید طرز تهیه اون رو با هم تماشا میکنیم. در ظرفی مناسب آرد، نمک و مایع خمیر رو با هم مخلوط میکنیم. میونه ظرف رو گود میکنیم و آب گرم اضافه میکنیم. با کمک قاشق چوبی مواد رو با هم مخلوط میکنیم. بعد برای حدود 4 تا 5 دقیقه خمیر نان رو با دست ورز میدیم. روی خمیر حاضر شده رو میپوشونیم و به مدت 15 تا 18 ساعت در یخچال قرار میدیم. بعد از اینکه خمیر برای این مدت استراحت کرد، اون رو روی یک سطحی قرار میدیم و بدون ورز دادن 4 تا 5 بار تا میکنیم. روی اونو میپوشونیم و اجازه میدیم برای حدود 45 دقیقه در محیط آشپزخانه استراحت کنه. در همین حین در صورت وجود ظرف چدن یا قابلمه اون رو در فر با دمای 200 درجه سانتیگراد به مدت 15 دقیقه گرم میکنیم. ظرف گرم شده رو از فر خارج میکنیم، خمیر نان رو در اون قرار میدیم و روی اون رو با چاقو 3 برش ایجاد میکنیم. ظرف رو داخل فر از قبل گرم شده با دمای 220 درجه سانتیگراد در کنار یک ظرف آب قرار میدیم. به این شکل 25 دقیقه اجازه میدیم نان پخته بشه. پس از اون دمای فر رو روی 180 درجه تنظیم میکنیم و برای 25 دقیقه دیگه به نان فرصت پختن میدیم. پس از پخت نان رو از ظرف خارج میکنیم و روی توری سیمی قرار میدیم. بعد از 5 تا 6 ساعت تا زمانی که نان کاملا خنک بشه اون رو برش میدیم و سرو میکنیم. نوش جان. امیدوارم شما هم این نان خوشمزه رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون راضی باشید. خوشحال میشم تجربیاتتون رو از نحوه پخت این نان با من به اشتراک بگذارید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایکش کنید و بین دوستانتون به اشتراک بگذارید. اگر هنوز عضو کانال یوتیوب من نشدید لطفاً همین الان روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار اون کلیک کنید. ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید.